ببر از سراجی ببر خانم خواه ریسکار پینگ اسکار به قیمت تمنه خانم پیدا نمی‌کنی خانم به دختر نکنه ببین خانم آواره شده چرا باید چه کنم
صفحش کجاست؟ آره 5000 شو میز بریزه 5000 را همه کاره را چه گره داخل گره داخل çok korkuyorlar. Hani ne var? Çok korkuyorlar. Koşu gireceğiz ya. Koşu gireceğiz
شلوارا Baby, that's a listen, Daddy. ترکنده بده دو جلو پس قرار جلو پرافته ترکنده پول پراتی محرام ماشا پراتی بردشتی باشی Zeytin börek.